ضمن نشست گفته شد که کمیته در 6 ماه اولی سال 2024 در اساس 343 درخواست، 665 نامگوی ادبیات دینی و 13570 عدد ورقه و صحیفه‌های اینترنتی استفاده برندگان همگی در حجم 189178 صحیفه برابر به 11823 جزئی چاپی، اینچنین 163 عدد فیته، 22 عدد تلفن موبیلی، 5454 عدد ثبت‌های ویدیویی و آدیویی را مورد تحلیل و تشخیص دولتی دینشناسی قرار داد. از این تعداد به 184 درخواست بنابر موجود بودن نشانه‌های افراط‌گرایی خلاصه منفی و به 159 درخواست خلاصه مثبت داده شد. از مواد مذکور به 638 نامگوی ادبیات دینی، 13061 عدد ورقه و صحیفه‌های اینترنتی استفاده برندگان، ثبت‌های ویدیویی و آدیویی داخلی، 69 عدد فیته، 8 عدد تلفن موبیلی خلاصه مثبت و به 27 نامگوی ادبیات دینی، 509 عدد ورقه و صحیفه‌های اینترنتی استفاده برندگان، بعضی از ثبت‌های ویدیویی و آدیویی داخلی، 94 فیته و 14 تلفن موبیلی خلاصه منفی داده شد. مطابق معلومات پیشنهاد نموده کمیسیه‌های دائمی ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها در نیمه اولی سال 2024 در مقیاس جمهوری 40661 معرکه برپا گشت که نسبت همین دوره سال گذشته 3176 معرکه کمتر میباشد. در 6 ماه اولی سال 2024 طبق معلومات پیشنهاد نموده کمیسیه‌های دائمی تنظیم جشن و مراسم مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها از جریان برگزاری معرکه‌ها 12230 رید از جمله در شهر دوشنبه 2324، ولایت مختار کوهستان بدخشان 36، ولایت سوخت 1699، ولایت ختلان 4605، شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری 3566 رید گذرانیده شد. این چنین قید گردید که موافق معلومات پیشنهاد شده از سود عالی جمهوری تاجیکستان در 6 ماه اولی سال 2024 در حدود جمهوری وابسته به رعایت نگردیدن طلبات قانونی جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم و جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان طبق ماده 481 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان 885 پرونده حقوق ویرانکنی مأموری بررسی گردید که از این تعداد وابسته به 877 حالت جزا تعیین گردیده 8 پرونده قطع کرده شده است. طبق معلومات مذکور مبلغ عمومی جریمه ها از جانب مقامات سودی تعیین گردیده 6,079,473 سومانی را تشکیل می‌دهد که از این مقدار 3,156,799 سومانی رویانیده شده است.